ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، در گفتار پیشین قصه دو شاهزاده هند را حکایت کردیم. گفتیم که برادر بزرگ گاو تلخند را بسا پند داد، ولی او پند نپذیرفت و رو به راه جنگ نهاد. و چنان که ستاره شناس پیش بینی کرده بود، از منظره آن جنگ خونین روی پیل خیش تلخکف شد. گاو با دل خونبار نزد مادر زار آمد که نه من کشتم او را، نه یاران من. ولی مادر باور نکرد و خواست منظره نبرد را برایش تصویر کنند. فرزانگان شطرنج ساختند که مجازاً آن گیرودار را تجسم میکرد و مادر باقی عمر خود را چشم بر شطرنج و دل پر از رنج فرزند بسر بود. امروز باز به سرگذشت شاه کسرای نوشین روان رو می آوریم. گوینده ها صباحت قاسم، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، نظر یزدانی، گلرخسار صفی و عبدالرشید خوجمقلوف. گفتار اندر آوردن برزوی، کلیله و دیمنه را از هندوستان. نگه کن که شادان برزین چه گفت، بدانگه که بگشاد راز از نهفت. ذکاری شهنشاه نوشین روان، که نامش بماناد دایم جوان. پزشک و سخنگو و کنداوران، گزارنده خواب نامآوران. پزشک سراینده برزوی بود، به پیری رسیده سخنجوی بود. ز هر دانش داشتی بهره، به هر بهره در جهان شهره. چنان بود که روز به هنگام بار، بیامد بری نامور شهریار. چنین گفت که شاه دانش پذیر، پژوهنده دانش و یادگیر. من امروز در دفتر هندوان، همی بنگریدم برافشان روان. نوشته چنین بود که در کوه هند، گیایی است رخشان چو رومی پریند. که آن را چو گرد آورد رهنمای، بیامیزد و دانش آرد بجای. چو بر مرده بپراکنی بی گمان، سخنگوی گردد همان در زمان.
کنون من به دستوری شهریار بپیمایم این راه دشوار خوار. بسی دانشی رهنمای آورم، مگر کین شگفتی به جای آورم. تنی مرده گر زنده گردد رواست، که نوشین روان بر جهان پادشاست. بدو گفت شاه این نشاید بودن، مگر کازمون را بباید شدن. ببر نامه من بری رای هند، نگر تا کی باشد بطارای هند. بدین کار با خویشتن یار خواه، همی یاری از بخت بیدار خواه. بیامد بری رای و نامه بداد، سری بارها پیش او برکشاد. چو برخواند آن نامه شاه رای، چنین گفت کی مردی پاکیزه رای. بد و نیک هندوستان پیش توست، بزرگی مرا در کم و بیش توست. پزشکانی داننده را خواند رای، کسی کو به دانش بودی رهنمای. بفرمود تا نزد دانا شوند، ز برزوی یک یک سخن بشنوند. برفتند هر کس که دانا بودند، و کاری پزشکی توانا بودند. چو برزوی بنهاد سر سوی کوه، برفتند با او پزشکان گروه. پیاده همه کوهساران به پای، بپیمود با دانشی رهنمای. گیاهان ز خشک و ز تر برگزید، ز پژمرده و هرچی رخشنده دید. ز هر گونه سود از آن خشک و تر، همی برپراکند بر مرده بر. یکی مرده زنده نگشت از گیا، همانا کی سست آمد آن کیمیا. همه کوه بسپرد یک یک به پای، بری رنج او هم نیامد به جای. بدانست کان کار آن پادشاست، که زنده است و جاوید فرمان رواست. دلش گشت جوشان ز تشویر شاه، هم از نامداران و از رنج راه. و آن خواسته نیز کاورده بود، ز گفتاری بیهوده آزرده بود. ز کاری نوشته بشد تنگ دل، که آن مرد بی دانش و سنگ دل. چرا خیره بر باد چیزی نوشت، که بار آورد رنج و گفتار زیشت. چنین گفت از آن پس بدان بخردان، که ای کار دیده ستوده ردان. کی دانه داناتر از خویشتن، کجا سر برافرازد از انجمن. به پاسخ شدند انجمن هم سخن، که داننده هست ایدر کهن. به سال و خرد او ز ما مهتر است، به دانش ز هر مهتر بهتر است. ببردند برزوی را نزد اوی، پراندیشه دل لب پر از گفت و گوی. چو نزدیک او شد سخنگوی مرد، همه رنج ها نزد او یاد کرد. ز کاری نوشته که آمد پدید، سخنها که از کاردانان شنید. بر او پیری دانا سخن برگشاد، ز هر دانشی پیش او کرد یاد. که ما از نوشته همی یافتیم، بر این آرزو تیز بشتافتیم. چو زان رنج ها بر نیامد پدید، ببایست ناچار دیگر شنید. گیا چون سخندان و دانش چو کوه، که باشد همه ساله دور از گروه. تنی مرده چون مردی بی دانش است، که نادان و هر جای بی رامش است. بدانش بود بی گمان زنده مرد، خنک رنج بردار پاینده مرد. چو مردم
ز نادانی آمد ستوه، گیا چون کلیل است و دانش چو کوه. که باشد بدانش نماینده راه، بیابی چو جویی تو در گنج شاه. چو بشنید بر زوی از او شاد گشت، همه رنج بر چشم او باد گشت. بر او آفرین کرد و شد نزد شاه، به کردار آتش بپیمود راه. بیامد نیایش کنان پیش رای، که تا هند باشد تو باشی بجای. کتاب است ای رای گسترده کام، که آن را به هندی کلیله است نام. به مهر است با ارج در گنج شاه، برای و بدانش نماینده راه. برمز آن گیا این کلیله است و بس، مگر داوری هند فریاد رس. به گنجور فرمان دهد تازه گنج، سپارد به من گر ندارد برنج. دیژم گشت از آن آرزو جان رای، بپیچید بر خویشتن بر بجای. و بر زوی گفت این کس از ما نجست، نه اکنون نه از روزگاری نخست. ولیکن جهاندار نوشین روان، اگر تن بخواهد مرا با روان. ندارم از او باز چیزی که هست، اگر سرفراز است اگر زیر دست. ولیکن بخوانی مگر پیش ما، بدان تا روان بداندیش ما. نگوید به دل کان نبشته است کس، بخوان و بدان و ببین پیش و پس. بدو گفت بر زوی کی شهریار، ندارم فزون زان که گویی تو کار. کلیله بیاورد گنجور رای، همی بود بر زوی با رهنمای. هر آن دور که از نامه برخواندی، همه روزه بر دل همی راندی. ز نامه فزون زان که بودیش یاد، نبرخواندی نیز تا بامداد. چوزو نامه رفتی به شاه جهان، دری از کلیله نبشتی نهان. بدین چاره تا نامه هندوان، بیامد به نزدیک نوشین روان. بگفت آنچه از رای دید و شنید، به جای گیا دانش آمد پدید. بدو گفت شاه ای پسندیده مرد، کلیله روان مرا زنده کرد. تا اکنون ز گنجور بیستان کلید، ز چیزی که باید بباید گزید. بیامد خرد یافته سوی گنج، به گنجور بسیار ننمود رنج. درم بود و گوهر به چپ و براست، جز از جامه شاه چیزی نخواست. گرانمایه دست بپوشید و رفت، به درگاه کسری خرامید تفت. چو آمد به نزدیک تختش فراز، برو آفرین کرد و بردش نماز. چنین گفت بر زوی را شهریار، که به بدره و گوهری شاهوار. چرا رفتی ای رنج دیده ز گنج، کسی را سزد گنج کو دید رنج. چنین داد بر زوی پاسخ به شاه، که تاجی تو برتر از چرخ ماه. هر آن کس که او پوششی شاه یافت، به بخت و به تخت مهی راه یافت. دگر آنکه با جامه شهریار، ببیند مرا مرد ناسازگار. دلی بدسگالان شود تار و تنگ، بماند رخ دوست با آب و رنگ.
یکی آرزو خواهم از شهریار، که ماند ز من در جهان یادگار. که بنویسد این نامه بوزرجمهر، کو شاید بر این رنج بر زوی چهر. نخستین در از من کند یادگار، به فرمان پیروزگر شهریار. بدان تا پس از مرگ من در جهان، ز داننده رنجم نگردد نهان. بدو گفت شاه این بزرگ آرزوست، بر اندازه مرد آزرم جوست. ولیکن برنجی تو اندر خور است، سخن گرچه از پایگه برتر است. به بوزرجمهر آن زمان شاه گفت، که این آرزو را نباید نهفت. نویسنده از کیل چون خامه کرد، ز برزوی یک در سر نامه کرد. نبشتند بر نامه خسروی، نبود آن زمان خط به جز پهلوی. همی بود با ارج در گنج شاه، بدون ناسزا پس نکردی نگاه. چونین تا به تازی سخن راندند، از آن پهلوانی همی خواندند. چو مأمون روشن جهان تازه کرد، خور و روز بر دیگر اندازه کرد. دل موبدان داشت رای کیان، ببسته به هر دانش برمیان. کلیله به تازی شد از پهلوی، بر این سان که اکنون همه بشنوی. به تازی همی بود تا گاه نصر، بدان گه که شد بر جهان شاه عصر. گرانمایه بوالفضل دستور او، که اندر سخن بود گنجور او. بفرمود تا فارسی و دری، بگفتند و کوتاه شد داوری. از آن پس چو بشنید رای آمدش، برو بر خرد رهنمای آمدش. همی خواستی آشکار و نهان، کزو یادگار بود در جهان. گزارنده پیش بنشاندند، همان نامه بر رودکی خواندند. بپیوست گویا پراکنده را، بسفت این چونین در آگنده را. بران کو سخن داند آرایش است، چو نادان بود جای بخشایش است. حدیثی پراکنده بپراکند، چو پیوسته شد جان و مغز آگند. جهاندار تا جاودان زنده باد، زمان و زمین پیش او بنده باد. خشم گرفتن نوشین روان بر بوزرجمهر و بند فرمودنش. چنان بود که کسری بدان روزگار، برفت از مداین ز بهر شکار. همه تاخت بر غرم و آهو بدشت، پراکنده شد غرم و او مانده گشت. همه راند با شاه بوزرجمهر، ز بهر پرستش هم از بهر مهر. ز هامون بری مرغزار رسید، درخت و گیاه آب و هم سایه دید. فرود آمد از بارگی شاه نرم، بدان تا بیاساید از راه گرم. ندید از پرستندگان هیچ کس، یکی خوب رخ ماند با شاه و بس. بخفتند در آن سایگه شهریار، نهاده سرش مهربان بر کنار. همیشه به بازوی داننده بر،
یکی بند بازو بودی پرگوهر، ز بازوش بگذست آن بند سخت، بیفتاد نزدیکی بالین بخت. فرود آمد از ابر مرغی سیاه، بپرید تا پیش بالین شاه. نگه کرد و آن بند بازو بدید، سری بند آن گوهران بردرید. چو بدرید گوهر یکایک بخورد، همان در خوش آب و یاقوت زرد. بخورد و ز بالین او برپرید، همانگه ز دیدار شد ناپدید. دیژم گشت از آن کار بوزرج مهر، فرو ماند از کار گردان سپهر. بدانست کآمد به تنگین شیب، همان روزی رنج است و گاهی فریب. چو بیدار شد شاه و او را بدید، کزان سان همه لب به دندان گزید. گمانی بدان بود که او را به خواب، خورش کرد بوزرج مهر از شتاب. بدو گفت کی سگ تو را این کی گفت، که پالایشی طبع بتوان نهفت. نه من اورمزدم وگر بهمنم، ز خاک است و از باد و آتش تنم. جهاندار چند زبان رنجه کرد، ندید ایچ پاسخ به جز باد سرد. بپژمرد بر جای بوزرج مهر، ز شاه و ز کردار گردان سپهر. که بس زود دید آن نشان نشیب، خردمند خاموش بماند از نهیب. همه گرد بر گرد آن مرغزار، سپه بود و اندر میان شهریار. نشست از بری اسب کسری به خشم، به کس تا در کاخ نگشاد چشم. همه ره ز دانا همه لب مکید، فرود آمد از اسپ و چند ژکید. بفرمود تا روی سندان کنند، به داننده بر کاخ زندان کنند. بدان کاخ بنشست بوزرج مهر، بدید آن پراژنگ چهره سپهر. یکی خویش بودش دلیر و جوان، پرستنده شاه نوشین روان. شب و روز با خویش در کاخ بود، به گفتار با شاه گستاخ بود. بپرسید یک روز بوزرج مهر، ز پرورده شاه خورشید چهر. که او را پرستش همه چون کنی، بیاموز تا کوشش افزون کنی. پرستنده گفت ای سری موبدان، چنان بود که امروز نوشین روان. سوی من به بد روی زان گونه کرد، که گفتم سر آمد مرا خواب و خورد. چو از خان برفت آب بگساردم، زمی و آستان را بیازاردم. جهاندار چون گشت با من درشت، مرا سوست شد آب دستان به مشت. بدو دانشی گفت آبار خیز، چنان هم که بر دست شاه آب ریز. بیاورد مردی جوان آب گرم، همی ریخت بر دست داننده نرم. بدو گفت کین بار بر دست شوی، تو با آب جو هیچ تندی مجوی. چو لب را بیاراید از بوی خوش، تو از ریختن آب دستان مکش. پرستنده را دل پراندیشه گشت، بدان تا دیگر باره بنهاد تشت. به گفتار دانا فرو ریخت آب، نه نرم و نه از ریختن پرشتاب. بدو گفت شاه ای فزاینده مهر، کی گفت این تو را؟ گفت بوزرج مهر. مرا اندرین دانش او داد راه، که بیند همه این جهاندار شاه. بدو گفت رو پیش دانا بگوی
بدان نامور جاه و آن آبروی، چو برجستی از برتری کمتری، به بدگوهر و ناسزا داوری. پرستنده بشنید و آمد دوان، بری خاک شد تند خسته روان. ز شاه آنچه بشنید با وی بگفت، چنین یافت زو پاسخ اندر نهفت. که جای من آن جای شاه جهان، فراوان به است آشکار و نهان. پرستنده برگشت و پاسخ ببرد، فراوان ابر حال او برشمرد. ز پاسخ فراوان برآشفت شاه، ورا بند فرمود تاریک چاه. دگر باره پرسید از آن پیشکار، که چون راندان کم خرد روزگار. فرستاده آمد پر از آب چهر، بگفت آن سخنها به بوزرج مهر. چنین داد پاسخ بدان نیک خواه، که روزی من آسانتر از روزی شاه. فرستاده برگشت و آمد چو باد، همه پاسخش کرد بر شاه یاد. ز پاسخ برآشفت و شد چون پلنگ، ز آهن تنور بفرمود تنگ. ز پیکان از میخ گرد اندرش، هم از بند آهن نهفته سرش. نبود روزش آرام و شب جای خواب، تنش پر ز سختی و دل پر شتاب. چهارم چنین گفت با پیشکار، که پیغام بگزار و پاسخ بیار. بگوید که چون بینی اکنون تنت، هم از میخ برتند پیراهنت. پرستنده آمد بداد این پیام، که بشنید از آن مهتری خویش کام. چنین داد پاسخ به مردی جوان، که روزم به از روزی نوشین روان. چو برگشت و پاسخ بیاورد مرد، ز گفتار شد شاه را روی زرد. از ایوان یکی راستگوی گزید، که گفتار دانا بداند شنید. یکی با فرستاده شمشیر زن، که دژخیم بود اندران انجمن. که رو بدتنی بخت بد را بگوی، که گر پاسخت را بود رنگ و بوی. وگر نیست دژخیم با تیغ تیز، نماید تو را گردش رستخیز. که گفته که زندان به از تخت شاه، همین میخ و این بند و تاریک چاه. فرستاده آمد بری او دوان، بگفتش سخنهای نوشین روان. بدان پاک دل گفت بوزرج مهر، که ننمود هرگز به ما بخت چهر. نه این پای دارد به گردش نه آن، سرآید همه نیک و بد بیگمان. چه با گنج و تخت و چه با رنج سخت، ببندیم هر گونه ناکام رخت. ز سختی گذر کردن آسان بود، دلی تاجداران هراسان بود. خردمند و دژخیم باز آمدند، بر شاه گردن فراز آمدند. شنیده بگفتند با شهریار، بترسید شاه از بدی روزگار. به ایوان بردند از آن تنگ جای، به دستوری پاک دل رهنمای. بر این نیز بگذشت چندین سپهر، پراژنگ شد روی بوزرج مهر. دلش تنگ تر گشت و باریک شد، دو چشمش ز اندیشه تاریک شد. چو با رنج گنجش برابر نبود، بفرسود از آن درد و از غم بسود.
فرستادن قیصر درج سربسته و رهایی یافتن بزرجمهر و گفتن راز آن. چنان بود که قیصر بدان چندگاه رسول فرستاد نزدیک شاه. ابا هدیه و نامه و بانثار، یکی درج و قفل بدو استوار. که ای شاه کنداوران و ردان، فراوان تو را پاک دل موبدان. بدین درج و این قفل نابرده دست، نهفته بگوید چیزی که هست. فرستیم باش ار بگوید راست، جز از باز چیزی که آیین ماست. گریدون که زین دانشی ناگزیر، بماند دل موبد تیزویر. نباید که خواهد ز ما باش شاه، نراند بدین پادشاهی سپاه. بدین گونه آمد ز قیصر پیام، تو پاسخ گزار آنچه آید کام. فرستاده را گفت شاه جهان، که این هم نباشد ز یزدان نهان. من از فر او این بجای آورم، همه مرد پاکیزه رای آورم. تو یک هفته ایدر به ما شاد باش، برامیش دلارای و آزاد باش. از آن پس بدان داستان خیره ماند، بزرگان و فرزانگان را بخواند. نگه کرد هر یک ز هر باره، که سازد مران بند را چاره. بران درج و قفل چنان بکلید، نگه کرد هر موبد و بنگرید. ز دانش سراسر به یک سو شدند، به نادانی خویش خستو شدند. چو گشتند از آن انجمن ناتوان، غمی شد دل شاه نوشین روان. همه گفت که این راز گردان سپهر، بیابد به اندیشه بوزرجمهر. شهنشاه چون دید از اندیشه رنج، بفرمود تا جام دست ز گنج. بیاورد گنجور و اسپ گزین، نشستی شهنشاه کردند زین. به نزدیک دانا فرستاد و گفت، که رنجی که دیدی بباید نهفت. چنین راند بر سر سپهر بلند، که آمد ز ما بر تو چند گزند. زبان تو مغز مرا کرد تیز، همه باطن خویش کردی ستیز. یکی کار پیش آمدم ناگزیر، کزان خسته گردد دل مرد پیر. یکی درج زرین سرش بسته خشک، نهاده برو قفل و مهر ز مشک. فرستاد قیصر بر ما ز روم، یکی موبد نامبردار بوم. فرستاده گوید که سالار گفت، که این راز پیدا کنید از نهفت. که این درج را چیست اندر میان، بگویند فرزانگان و کیان. به دل گفتم این رازی پوشیده چهر، نبیند مگر جان بوزرجمهر. چو بشنید بوزرجمهر این سخن، دلش نو شد از رنج و درد کهن. ز زندان بیامد سر و تن بشست، به پیش جهاندار آمد نخست. همه بود ترسان ز آزار شاه، جهاندار پرخشم او بیگناه. شب تیره و روز بیدار بود، بران سان که پیغام سالار بود. چو خورشید بنمود تاج از فراز، بپوشید روی شب دیرباز. چو خورشید رخشنده شد بر سپهر، به اختر نگه کرد بوزرجمهر. به آب خرد چشم دل را بشست، ز دانندگان استواری بجست. بدو گفت بازار من خیره گشت، دو چشمم در این رنج ها تیره گشت. نگه کن که تا کیست کاید براه، بگوی و مترس ایچو نامش بخواه. براه آمد از خانه بوزرجمهر، همه رفت پویان زن خوب چهر.
خردمند بینا به دانا بگفت، سخن هرچه بر چشم او شد نهفت. چنین گفت پرسنده را راه جوی، که بپشو تا دارد این ماه شوی. زنی پاک دامن به پرسنده گفت، که شوی است و هم کودک اندر نهفت. چو بشنید داننده گفتار زن، بجنبید بر جرمه گام زن. همانگه زن دیگر آمد پدید، بپرسید چون ترجمانش بدید، که ای زن تو را بچه و شوی هست؟ وگر یک تن و باد داری به دست؟ بدو گفت شوی است اگر بچه نیست. چو پاسخ شنیدی بری من میست. همانگه سه دیگر زن آمد برا، بیامد بری او همه نیک خواه. که ای خوب روح کیست همساز تو، بدین کش خیرامیدن و ناز تو؟ بدو گفت هرگز نبوده است شوی، نخواهم که بیند مرا شوی روی. چو بشنید بوزرجمهر این سخن، نگر تا چی اندیشه افکند بن. بیامد دژمروی تازان به راه، چو بردند جوینده را نزد شاه. بفرمود تا رفت نزدیک تخت، دلی شاه کسری غمی گشت سخت. که داننده را چشم بینا ندید، همی بادی سرد از جگر برکشید. همی کرد پوزش بر آن کار شاه، کزو داشت آزار بر بی گناه. پس از روم و قیصر زبان برگشاد، همی کرد از آن درج و آن قوفل یاد. به شاه جهان گفت بوزرجمهر، که تابان بدی تا بتابد سپیر. یکی انجمن باید از بخردان، فرستاده قیصر و موبدان. نهاده همان درج در پیش شاه، چی پیشی بزرگانی جوینده راه. به نیروی یزدان که اندیشه داد، روانی مرا راستی پیشه داد. بگویم به درج اندرون هرچی هست، نسازم بر آن درج و آن قوفل دست. اگر چشم شد تیره دل روشن است، روان را ز دانش همان جوشن است. ز گفتار او شاد شد شهریار، دلش تازه شد چون گل اندر بهار. ز اندیشه شد شاه را پوشت راست، فرستاده و درج را پیش خواست. همه موبدان و ردان را بخواند، بسی دانشی پیش دانا نشاند. از آن پس فرستاده را خواند شاه، که پیغام بگزار و پاسخ بخواه. چو دانا ز گوینده زان سان شنید، زبان برگشاد آفرین گسترید. که همواره شاه جهان شاه باد، سخندان و با بخت همراه باد. سپاس از خداوند خورشید و ماه، روان را به دانش نماینده راه. بداند همه آشکارا و راز، به دانش مرا آز و او بی نیاز. سه دور است رخشان به درج اندرون، غلافش بود زان که گفتم فزون. یکی سفته و دیگری نیم سفت، یکی آن که آهن ندیده است جفت. چو بشنید
دانای رومی کلید بیاورد و نوشین روان بینگرید. نهفته یکی حقه بود در میان، به حقه درون پرده پرنیان. سی گوهر بدان پردن در نهفت، چنان هم که دانای ایران بگفت. نخستین ز گوهر یکی سفته بود، یکی نیم سفته دیگر نابسود. همه موبدان آفرین خواندند، بران دانشی گوهر افشاندند. شهنشاه رخساره پرتاب کرد، دهانش پر از دوری خوش آب کرد. ز کاری گذشته دلش تنگ شد، بپیچید و رویش پرآژنگ شد. که با او چرا کرد چندان جفا، از آن پس کزو دید مهر و وفا. چو دانا رخی شاه پژمرده دید، روانش به درد اندر آزرده دید. برآورد گوینده راز از نهفت، گذشته سخن پیش کسری بگفت. از آن بند بازو و مرغی سیاه، وز اندیشه کهتر و خواب شاه. بدو گفت کین بودنی کار بود، ندارد پشیمانی و درد سود. چو آید بدو نیک رای سپهر، چی شاه و چی نوبد و بوزرج مهر. ز تخمی که یزدان بر اختر بکشت، ببایدش بر تارکی ما نوشت. دلی شاه نوشین روان شاد باد، همیشه ز درد و غم آزاد باد. اگر چند باشد سرافراز شاه، به دستور گردد دلارای گاه. شکار است کاری شهنشاه و رزم، دیگر شادی و بخشش و داد و بزم. بداند که شاهان چی کردند پیش، بیورزد بدان هم نشان رای خیش. از آگندنی گنج و رنجی سپاه، ز آزار و گفتار و از دادخواه. از اندیشه کت خدایی و گنج، دل و جانی دستور باشد برنج. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.